بله سلام شاگردای عزیز، خدا کنه رخصتی های خوب تیر کرده باشین. بله سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین، جور باشین، صحتمند باشین، از این مریضی که امروز صبح بسیار سر زباناست دور بوده باشین. شروع میکنیم به درس امروز خود. قسمی که هر وقت لیسا درس خود شروع میکنه میگه هور اردت. واسیبه دنیا که یک ذره تیز میگه، باز نمیگه هور اردت، میگه هور اده، هور اده. هور اده اینی چیزه هور مور دوارست، هیچ فرق بینشان نیست، یعنی پرسان کردن از صحتتان است. در جوابش گفته میتونین dit är bra tack. Det är bra tack. یا گفته میتونین jag är inte sjuk. Jag är frisk. من سر حال هستم یا هم من مریض نیستم. خب میریم سوال اول بعد از او شروع میکنیم. امروز لیسا براتون نوشته کرده Vilken dag är det idag؟ گفته کدام اینی سرخش کدام مانا میده، کدام روز است این امروز. در جوابش گفته امروز کدام روز است؟ امروز است سه شنبه. در جوابش اینجا ما و شما میگیم det är tisdag idag. این است سه شنبه امروز. این است سه شنبه امروز. اینال روزا همیشه سه شنبه نمی باشه. روزای هفته فرق میکنه. مثلا سبا کدام روز از پنج شنبه است. ولی سوالش همیشه این یک سوال میشه. سوال همیشه این یک سوال است. هیچ فرق دیش نمیاد. مثلا میگم برتان که بگویه Vilken dag är det idag؟ یعنی که کدام روز است امروز. ولی جوابش دیگه این چیز بر کلش میاد، صرف اینی روز فرق میکنه. از خاطر لیسا اینجا رو برتان خانه خالی مانده، یعنی امکان داره که تیستاک نباشه، مونداک باشه، یا توشداک باشه، یا هم اونستاک باشه. ایره مطابق با اون روز پرش میکنین. درست است؟ سوال دیگه است Vilken datum är det idag؟ میگه کدام تاریخ است این امروز. میگه کدام تاریخ است این امروز. در جوابش میگه det är den 26 maj 2020 idag. میگه این است 26 مای 2020 امروز. باز این چیز مثل بالا واره. سوالش همیشه یک رقم است. همیشه که تاریخ پرسان میکنین اینمی سوال تکرار میکنین. Vilken datum är det idag؟ و همیشه که روز پرسان میکنین، روزای هفته را باز میگین Vilken dag är det idag؟ اینجا لیسا باز برتان یک خانه خالی مانده که تنها تاریخ و سال تغییر میکنه. تاریخ، ماه و سال تغییر میکنه، مگر هم دیگهش اینم تو گفته میشه det är den. باز خانه خالی امکان داره 26 نباشه، هفتم باشه. هفتم مثلا می نباشه، اپریل باشه. مثلا 2020 نباشه، 2021 باشه. درست است؟ ولی دیگه تمامش اینی چیزایش اما اینی چیز گفته میشه. سعی کنین چیز که در بالاست در پایین هم است، در بالاست در پایین هم است. صرف تاریخ دیش تغییر میکنه، ماه تغییر میکنه و سال تغییر میکنه. درست است؟ این خانه خالی ربرتان به خاطر مانده که شما بفهمید که اینمی قسمت همیش تغییر میکنه. دیگه اینی چیز گفته میشه. خب میریم سر هفتتان. کسایی که هلتید است و دلتید است یا ای بخش هفته را دوش پر میکنه. اول لیسا براتان گفته که شما کل هفته را تکرار کنین، به خاطر که سبا
یا هم من یا هم سبا و دیگه سبا ما و لیسا برتان زنگ میزنیم و از ایتان امتحان میگیریم. خوب است که کل هفته را تکرار کرده باشین. قبلا کل هفته را تکرار میکنین. یک زیادتر تاریخ تکرار میکنین. مثلا اگه ما بگویم vilket datum är det idag، شما باید عاجل جواب بدین که کدام تاریخ است امروز. دیگه ساعت ها را تمرین کنین. شاید سوالای زیاد از ساعت بیان. مثلا what är klockan؟ ما پرسان میکنم، یک وقت براتون نشان میدم. شما باید در جوابش گفته بتونین det är 1:15. مثلا اگر 15 کم 12 باشه میگی 1:15. ساعت ها را تمرین کنین. تاریخ تمرین کنین. به خاطر که دمی هفته بخیر شما امتحان دارین. امتحان یا من میگیرم یا هم لیسا میگیرم. درست است؟ باز میریم سر از اینجا نشته از اوردفولت. این چی را میگم؟ میگه که تقسیم بندی یک جمله. چه قسم ما و شما یک جمله را میتونیم بسازیم. اینجا تاریخش هست 26 مای، سه شنبه 26 مای است. کارخانگی امروزتان است. یک جمله چی رقم ساخته میشه؟ اول همیشه اول شخص میه یا نفر میه یا یک انسان میباشه. اول جای اول همیشه از یک شخص است یا از یک فرد است. جای دوم همیشه از فعل است. فعل چی است؟ فعل کردن یک کار است. مثل خوردن، نوشیدن، نوشته کردن، پوشیدن، برس کردن، رفتن، آمدن. یا چی است؟ فعل است. سوبیکت چی است؟ سوبیکت شخص یا فرد. مثلا یاگ، خود ما یک شخص هستیم. هن یک شخص است یا یک فرد است. هون یک فرد است یا هم امکان داره یک نام باشه. ایمیل هم یک شخص است یا یک نام است. همیشه جای اول از یک شخص یا فرد می باشه و جای دوم از فعل می باشه. ایره هیچ وقت فراموش نکنید. و جای سوم باز دیگه چیزا می باشه. اکسترا، چیزای اضافه را میگه. چیزای اضافه را بعد از این دو چیز میدین. همیشه شما باید متوجه ازی باشین که شخص در جای اول بیارین و فعل در جای دوم بیارین. باز دگاهش میشه آستا او رو میفهمین که چه قسم جور میشه. ما جمله اول شروع میکنیم. ایمیل اتر مات. ایمیل چی است؟ شخص است یا فرد است. اتر ورب است. جای دوم ورب است. ایمیل جای اول است و مات اکستراس جای سوم است. باز میریم گفته هن سپیلر فوتبال. هن شخص است جای اول آمده. سپیلر فعل است جای دوم آمده و فوتبال اکستراس چیز اضافه است آخر آمده. علی شور بیل. علی شخص است یا فرد است یک کس است. شور فعل است جای دوم و بیل اکستراس. هون دریکر ته. او می نوشد چای. او هم یک شخص است. او خانم یک شخص است. دریکر فعل است جای دوم. دوم لیسنر پو موسیک. دوم هم اشخاص است. یک جمع است. چند نفر است. دوم یه هم شخص است جای اول. لیسنر گوش کردن فعل است جای دوم. پو موسیک اکستراس یک چیز اضافه است. وی لیسر تکستن. ماها یک جمع است. اشخاص است. چند نفر است. وی لیسر میگه ما میخوانیم. ما میخوانیم. اول نام شخص آمده بعد از او فعل آمده. یوگ دریکر کافه. شخص است بعد از او فعل است و بعد از او اکسترا اضافه یک چیز است. باز اینجا گفته اسکریو منینگر. اسکریو
meninger. میگه بنویسین جمله. اینجا کلش غیر منظم نوشته شده. شما را گفته شما نظر به این جمله بالایی شما باید بتانین اینا را منظم کنین. درست است؟ مثلا اول شخص میه، دوم فعل میه، سوم چیز اضافه میه. درست است؟ بازم تو میریم. اول شخص میه، بعد از او فعل میه. یعنی ما تو کلش به ترتیب حل میکنیم. درست است؟ و دیگه کوشش کنین که امیر زیاد تکرار کنین که در امتحان میشه که از این هم سوال بیه. خب اینجا گفته ordful. گفته اینجا بازم امور گفته که سوبیکت شخص است، باز پلوس ورب فعل است و تیت چی است؟ تیت وقت است، زمان است. زمان. مثلا گفته امیل ایتر مات کلوکن 12. اینیه را که آبی برتان رنگ کردیم. آبیا کلش وقت است و زمان است و وقت و زمان همیشه فکرتان باشه در جای آخر میه. همیشه جای اول از اسم شخص است، از اسم است یا شخص است. جای دوم همیشه از فعل است و جای آخر همیشه وقت میه. وقت چی است؟ klockan 1, klockan 2, varje dag, imorgon, kväll, nu. این میان کلش چی است؟ زمان است. از او خاطر اینجا وقت برتان به رنگ آبی رنگ کردیم که شما بفهمین که وقت چی است. درست است؟ وقت شام، صبح، ساعت 3 بجه، ساعت 6 بجه، فردا، دیروز، پریروز. اینیا کلش وقت است و جایش در کجاست؟ در یک جمله جایش همیشه در آخر میه. درست است؟ و اینجا گفته skriv meningar. نوشته کنین جمله. ایره هم شما تمرین میکنین و جمله را نوشته میکنین. اما تو که گفتیم جای اول که شخص شروع میشه han. باز جای دوم از چی است؟ از فعل است. جای سوم از اکسترا است. Han dricker kaffe. و آخر جای چی است؟ تید. زمان. آخرین جای تید زمان. idag. Han dricker kaffe idag. درست است؟ این جمله را کلش دانه که شما بخوانین. بعد از او باز میفهمین که کجا چی نوشته میشه. خب ایرام تمرین میکنین، نوشته میکنین، عکسکایش میگیرین، روان میکنین. کسایی که دل تید بود کارخانگیش اینجا خلاص میشه. کسایی که هل تید است اینی بخشام حل میکنن. tisdag 26 maj. سه‌شنبه 26 می. skriv av färgerna. میگه از روی از اینمیا در پالیش نوشته کنین. مثلا رد چندین بار رد اینجا تمرین کنین. بلو چندین بار نوشتهش کنین. و ای هم dra streck från ordet till rätt bild. میگه خط کش کنین به رنگ درست. مثلا اینی رد است. بیارین رد در کجاست؟ اینجا خط کش کنین. یا خط کش کنین که کدام رنگ کدام است. درست است؟ خب کارخانگیتان همه قبول. به خاطر کارخانگیتان کم است که دیگه سبا به خیر شما امتحان دارین. ما لیسا یا لیسا برتان زنگ میزنیم و یگان سوالا میکنیم. اما تو که گفتم کت ساعت زیاد تمرین کنین، تاریخ زیاد تمرین کنین و کل هفته را کوشش کنین یک بار از شروع تکرار کنین. خدا کنه فهمانده تانسته باشمتان و خدا کنه که شما هم درسکایتان تا به امتحان یک دفعه تکرار بکنین که امتحانکتان به خیر و خوبی تیر شود. روز خوش داشته باشین. خدا حافظ.